سلام بچه‌ها، چطورین؟ امیدوارم که حالتون عالی باشه. من علیم و در این ویدیو در خدمت شما هستم. خب بچه‌ها، ادامه دوره شبکه برای هکرها رو داریم میریم ضبط میکنیم و خب توی ویدیوهای قبلی درباره سخت افزارهای امنیتی شبکه حرف زدیم، مثل فایروال، IDS و IPS و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. خب امروز اومدیم درباره سرویس مهم DHCP با هم صحبت کنیم و آره دیگه، امیدوارم که ویدیوی خوبی از آب در بیاد و هر چه زودتر بریم سراغ ویدیو. فقط بچه‌ها برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو دنبال کنید و آره دیگه، زیاد حرف نزنم و بریم سراغ ویدیو. خب بچه‌ها، قبل از که من DHCP رو کلا توضیح بدم یه سناریویی با هم بریم. همونطور که میدونید خب ما هر کامپیوتر یه IP داره و یه دونه مک آدرس داره که مک آدرسش میدونید دیگه مختص همون کامپیوتره، ولی IP ها دائما در حال تغییرن و میتونه مثلا با یه خاموش روشن شدن اینترنت کلا IP سیستمتون عوض بشه و IP هم نقش مهمی داره توی شبکه، چون آدرس دهی رو انجام میده. یعنی اصلا آدرس یک کامپیوتر به IP اون کامپیوتر بستگی داره و آره، ولی خب یه چیزی در نظر بگیرین، اینکه این IP ها چطوری به کامپیوترها داده میشن. مک آدرس که کلا بحثش جداست، شرکتی که اون کامپیوتر میسازه همونجا مک آدرسش هم درست میکنه، این که بحثش جداست. ولی IP ها چطوری داده میشن به کامپیوترها؟ مثلا توی شرکت در نظر بگیرین، یه شرکتی که مثلا 10 تا کامپیوتر داره، خب میاد برای هر یک از کامپیوتراش چه کاری انجام میده؟ یه دونه IP به هر کامپیوترش اختصاص میده. مثلا به یکی 192.168.164.231 میده، به یکی 232 میده، به یکی 233 و 234. این تا الان منطقیه دیگه. ولی فرض کنین یه شرکت خیلی بزرگی مثل گوگل و مثلا شاید هزاران کامپیوتر و کارمند داشته باشه. این چطوری میخواد بیاد به این کامپیوتر آدرس بده یا همون IP مونو بده؟ مسلما خیلی چالش بزرگیه و نمیتونه این کار رو انجام بده. ممکنه این IP ها با هم تداخل داشته باشه، مثلا IP کامپیوتر من با یک کامپیوتر دیگه یکی باشه. خب اینجا شبکه کلا به مشکل میخوره و در کار سختیه بخوایم این کار رو انجام بدیم و زمان بره. برای همون یه سرویسی رو ارائه دادم به عنوان DHCP که حالا قبلش یه چیزی بگم، این که ما میایم به صورت دستی به کامپیوتر IP میدیم، بهش میگن استاتیک IP. یعنی ما به صورت استاتیک میایم بهش IP میدیم و آره. خب حالا DHCP که مخفف Dynamic Host Configuration پروتکل میاد چه کاری رو انجام میده؟ به صورت داینامیک میاد IP ها رو به کامپیوترها میده، یعنی به صورت پویا، یعنی خودش هر موقع لازم بدونه به کامپیوتر IP میده و دیگه لازم نیست به صورت دستی بیام این کار رو انجام بدیم و 100% از خطاهاش کم میکنه و مطمئنید که دوتا کامپیوتر یه IP ندارن دیگه، چون DHCP اومده این کار رو برای ما انجام داده و عملا کار ما رو راحت میکنه و یه دونه از سرویس های فوق العاده خوب شبکه است. برای همون پس DHCP رو ارائه دادن که از داینامیک IP استفاده میکنه، یعنی به صورت داینامیک IP ها رو میده و هر موقع مثلا یه کامپیوتر خاموش بشه اون IP باز به اون IP رو ممکنه به یه کامپیوتر دیگه مثلا بده خودش دیگه، حالا بر اساس چیزایی که بر اساس کانفیگ هایی که شده دیگه IP رو به کامپیوترها میده و آره. خب که اینجا گفتم استاتیک IP که ما باید به صورت دستی بیایم این کار رو انجام بدیم. برای شرکت های کوچیک شاید منطقی باشه، ولی شرکت های بزرگ مسلما این کار رو انجام نمیدن و کار فوق العاده زمانگیر، سخت و دشواریه. خب حالا مفهوم اسکوپ چیه؟ بچه DHCP یه دونه محدود IP داره دیگه. مثلا ما براش کانفیگ کردیم که از این IP تا این IP رو بیا به کامپیوترهای ما اختصاص بده، مثلا از IP 192.168.164.1 تا مثلا 254 رو بیا به کامپیوتر ما اختصاص بده. این محدوده رو بهش میگن یه اسکوپ DHCP و عملاً DHCP مثلا بهش میگن استخر IP و یه استخریه که توش پر IP و ازش کلا IP کامپیوترها میگیرن. اوکی،
و اگه مفهوم اسکوپ رو گفتن توی DHCP منظورشون همون محدوده IP مثلا یک DHCP ممکنه محدود IPش مثلا از 192.168 داد مثلا 1 تا 255 باشه، یک DHCP دیگه محدودش 192.168 داد مثلا 154 دات 1 تا 255 باشه و این بهش میگن اسکوپ. و آره این از این مفهوم. بعد حالا DHCP چطوری کار میکنه؟ ما یه دونه مفهوم داریم، حالا مفهوم که نه، یه دونه اسم داریم به نام دورا که این مخفف کارهاییه که DHCP انجام میده تا به یه دونه کامپیوتر IP بده. خب بریم اسلاید بعدی. خب به ترتیب از اینجا میریم. اولین کلمه دورا دیه که به معنی دیسکاوره. کامپیوترهای ما برای اینکه بتونن یه دونه حالا بذارین جلوتر بهتون با اسلاید توضیح بدم بهتره. خب فقط اینو بدونین که فرایندی که انجام میشه فرایند دوراه که اولین کاری که انجام میشه دیسکاور کردنه، بعد آفر و بعد ریکوست و بعد اکسپت. خب بریم سراغ سناریو. فرض کنید این کامپیوتر بی من میخواد از DHCP من IP بگیره. خب چه کاری رو انجام میده؟ اولین مرحله دیسکاوره. دیسکاور یعنی همون دیسکاور کردن. وقتی یه کامپیوتر میخواد دیسکاور کنه میاد برادکست میکنه. خب برادکست رو که میدونین یعنی به همه یه دونه پکت میفرسته، برای همه میفرسته اونو و میاد میگه که من IP میخوام. اوکی، یه برادکستینگ انجام میده و میاد میگه که DHCP کیه، من IP میخوام ازش و این برادکستینگ رو برای همه اصولا دیگه این پکت رو برای همه میفرسته و تا زمانی که به DHCP برسه. و وقتی به DHCP رسید DHCP میفهمه که اوکی این کامپیوتر B IP میخواد از من، پس براش یه دونه آفر میفرسته، یعنی میگه که آقا DHCP منم، چی میخوای ازم؟ اوکی، و برای کامپیوتر B یه دونه آفر میفرسته که اینجا مرحله دوم ماه و به کامپیوتر B میفهمونه که من هستم، چی میخوای؟ و کامپیوتر B وقتی میفهمه که سرویس DHCP وجود داره میریم مرحله بعدی که میشه مرحله ریکوست و اینجا کامپیوتر B میاد میگه که من یه دونه IP از تو میخوام. اوکی، اینجا باز یه دونه درخواست به DHCP میفرسته چون DHCP رو فهمیده که هست دیگه و کجا هست و یه دونه درخواست ریکوست برای DHCP میفرسته که میگه یه دونه IP به من بده و اوکی DHCP هم اینو میفهمه و بعد میریم سراغ مرحله بعد که مرحله اکسپته و اینجا DHCP میگه اوکی الان یه دونه IP برای شما من اختصاص میدم و برات میفرستم و این کامپیوتر من در این مرحله دیگه IPش قرار گرفته میشه و DHCP میگیره. اوکی، حالا یه سری این IP ها محدودیت دارن، ما میتونیم خودمون کانفیگ کنیم مثلا یه IP چقدر در دسترس یه کامپیوتر باشه. میتونیم مثلا بگیم فقط 1 ساعت، بعد 1 ساعت دوباره همین فرآیند دورا انجام بشه و یه IP جدید بگیره. یا مثلا میتونیم بگیم که مثلا این مثلا یه محدوده از IP ها رو مشخص کنیم، یه اسکوپی رو مشخص کنیم، بگیم این اسکوپ مخصوص کامپیوترهایی مثلا باشه که مال مثلا قسمت مالیه. اوکی، یه همچین کارهایی میتونیم کانفیگایی انجام بدیم که حالا زیاد اگه خواستید میتونید برید تحقیق کنید، زیاد برای ما مثلا اونقدر مهم نیست. و این بود از فرایند دورا. من برگردم به اسلایدهای قبلی و این بود از دورا که اولین مرحله دیسکاور کردن بود که همون برادکستینگ رو انجام میداد کامپیوتر ما تا بفهمه DHCP وجود داره و کجا هست. بعدش که DHCP میفهمید وجود داشت و پیام ما به DHCP فرستاده میشد، برادکستینگ ما به DHCP فرستاده میشد، DHCP میومد آفر میداد و میگفت که من هستم، چی میخوای از من؟ و بعدش کامپیوتر ما یه ریکوست میفرستاد که میگفت من IP میخوام و بعدش هم که اکسپت انجام میشد و DHCP یه دونه براش IP میفرستاد. اوکی، خب این از این و عملا کل کار DHCP همینه و برای ما IP میده. خب حالا مبحث بعدی که میخوایم بریم دربارش حرف بزنیم اتک هایی که روی DHCP انجام میشه. این اتک ها رو من به صورت تئوری میگم ولی خب بعداً اگه بشه و شرایطش اوکی باشه حتما به صورت عملی اینا رو هم تست میکنیم آخرای دوره. خب اتک هایی که دو تا از اتک ها رو امروز اومدم گفتم، حالا اتک های دیگه هم هست ولی خب این دوتا اصلی ها و مهمتریناشه.
اولین اتکی که میخوام بگم DHCP starvationه که این اتک چه کاری رو انجام میده. این با این نوع اتک اینطوریه که خب من بهتون گفتم DHCP یه اسکوپی داره دیگه، یعنی مثلا براش مشخص کردیم از مثلا IP 192.168.1.1 تا 192.168.1.255 این IP ها رو بیا اختصاص بده به کامپیوترهای ما. مثلا شرکت من 200 کامپیوتر داره، اینجا 5 تا هم تازه اضافه میاد براش. اوکی، 5 تا مثلا IP اضافه تر داریم براش. حالا اینجا هکر میاد چه کاری رو انجام میده؟ کلی درخواست DHCP میفرسته به DHCP سرور ما و DHCP یعنی درخواستای فیک میفرسته. کلی درخواست میفرسته، انقدر این درخواست ها رو میفرسته و DHCP به همه اونا پاسخ میده و برای همه اونا یه دونه IP اختصاص میده. انقدر این کار رو انجام میده تا اون اسکوپ، تا اون IP ها یا استخر DHCP ما خالی بشه، یعنی دیگه DHCP ما IP تو دستش نداشته باشه که بخواد بده به کاربر. اوکی، و اینجا DHCP سرور ما از کار میفته. چرا؟ چون دیگه IP براش وجود نداره، همه IP ها رو این هکر اومده گرفته و دیگه مثلا الان یوزر من وقتی بخواد به این درخواست فکر کنید این یوزر تازه روشن شده و قبلش این هکر کلی درخواست به این فرستاده و کل IP ها رو گرفته. فرض کنید شما میرین یه مغازه کل جنساشو میخرین، خب وقتی یه مشتری دیگه میاد نمیتونه به اون جنسا، نمیتونه از فروشنده چیزی بگیره چون همه‌شو شما در اختیار دارین. و الان یوزر من روشن شده و به DHCP درخواست میفرسته، اما DHCP نمیتونه بهش IP بفرسته چون هیچ IP در اختیار نداره و همه IP ها رو داده به هکر و داره در حال استفاده است. اوکی، و این میشه از حمله DHCP starvation که یه نوع حمله denial of service یا همون DDoS اتک، DOS یا DDoS اتک، که این نوع اتک جوریه که شما با این نوع اتک سیستم ها رو مختل میکنین. مثلا من به بانک یه دونه حمله دیداس میزنم و مثلا انقدر اون سرورای اون بانکو شلوغ میکنم که اون بانک از کار میفته سروراش، و وقتی از کار میفته برای مثلا فرض کنیم برای 2 ساعت اون بانک از کار بیفته سروراش، مسلما کلی خسارت میخوره و این به این نوع حملات میگن denial of service یا DOS یا DDoS اتک که حالا دربارش بعدا صحبت میکنیم. و اوکی، این یه نوع از همون اتک های که denial of service که باعث میشه DHCP سرور ما مختل بشه و نتونه به یوزرها IP بده. اوکی، حالا اینجا ما میتونیم چه کاری انجام بدیم؟ یه دونه از اتک های دیگر هم انجام بدیم. DHCP spoofing یعنی جعل DHCP. هکر وقتی مثلا فرض کنید تو همون سناریوی قبلی کلی به DHCP درخواست برساده و DHCP مثلا شرکت دیگه IP نداره و وقتی IP نداره دیگه نمیتونه به این یوزر IP بده. اوکی، و همون لحظه هکر میاد یه دونه DHCP خودش رو اندازی میکنه، یه دونه DHCP جعلی. اوکی، و وقتی یوزر میخواد IP بگیره برادکاستینگ میکنه دیگه. وقتی برادکاستینگ میکنه این که نمیتونه جوابشو بده، ولی این میاد جوابشو میده و میگه آره من DHCP ام و درخواستتو بگو و همون فرآیند دورا برای اینم انجام میشه و این میاد به این میگه که به من IP بده و اوکی اینم یه دونه IP به این میده و اینجا عملا هکر چیکار کرده؟ یه دونه سرویس DHCP کلا که فیک راه اندازی کرده و با استفاده از اون به یوزرها داره IP میده و اینجا دست هکر فوق العاده باز میشه. چرا؟ چون میتونه گیتوی رو مشخص کنه برای مثلا یوزر میخواد به گیتوی مثلا پیام بفرسته، هکر به گیتوی که صلاح بدونه پیام میفرسته، اون پیامو ارسال میکنه، یا به DNS میخواد مثلا یا میتونه DNSش رو عوض کنه، DNS سرور رو، چون همه IP ها دست DHCP دیگه و اینجا میتونه، حالا DNS هم احتمالا نمیدونید چیه، فقط در حدی بگم که DNS آدرس ها داخلشه. مثلا شما میخواین به گوگل درخواست بفرستین، شما میزنین google.com دیگه، این میره داخل DNS و DNS IP اونو به شما میده و شما IP شو میزنید و وارد سایت google.com میشید. اوکی، و اینجا وقتی DHCP رو هکر راه اندازی کرده باشه میتونه DNS خودش رو به شما بده و اونجا عملاً کلی
مضرات داره و میتونه شما رو کنترل کنه، در کل یوزر رو کلا کنترل کنه و هر کاری که دلش بخواد میتونه انجام بده. این دوتا سناریو با هم بود، یعنی دوتا اتک رو ما انجام دادیم تا بتونیم به یوزرها چی میگن یه اتک بزنیم دیگه، در کل این گونه. و آره حالا ما اینا رو اگه بتونیم حتما به صورت عملی براتون انجام میدم، ولی خب حالا فعلا نمیشه. آخرای دوره یعنی عملا این تئوریا رو ما میگیم و هر جام لازم باشه عملیشو میگیم، ولی این اتکا رو سعی میکنم آخر دوره وقتی این دوره تموم شد چند تا از اتکای خفنش رو انجام بدیم، در صورت اگه بشه. حالا قول نمیدم ولی خب سعیمو میکنم. و آره دیگه این بود از سرویس DHCP و امیدوارم که بچه‌ها امیدوارم که خوشتون اومده باشه و یادتون نره که بچه‌ها از ما حمایت کنید تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت بالاتری رو برای شما اختصاص بدیم. و آره دیگه و بچه‌ها تا ویدیوی آینده به خدا میسپارمتون. بدرود.